چی کار میکنی مامان؟ بذار این مسئله رو خودم با این افریت حل کنم. همینجا بمون تا برم پولو برات بیارم. اگه پول کهنه بیاری واسه من قبول نیست تا پولا تا نشده باشه. اوه، تو چرا زل زدی؟ الان دیگه ایشون نامحرمه. چشاتو درویش کن بینم. ده زود باش پولا رو بیار دیگه زن. بیا پولو بگیر و دیگه دست از سرمون وردار. آره خوب کردی دادی. اصلا هیچکی دلش نمیخواد با شما بازنده فامیل بشه. بریم جهان جان. از الان به بعد تو این دنیا فقط یه مادر داری و بس. بریم. زود باش بریم دخترم. بیا یه وقت بر نگردی نگاهشون کنی. را بیاف. مستقیم برو.